یه روزایی هست که آدم نمیدونه کجا شروع کنه. امروز دقیقاً همون روزه، یعنی اصلا این ردخور این ور اون ور نداره. این روز درست دقیقاً همون روزه. من قبل از هر چیز میخوام تشکر کنم از یه آقایی که اون دفعه راجب چیه طبقاتی، راجب منافع طبقاتی حرف زد. خیلی ممنونم برای که من فکر انداخته کمی بیشتر راجع به این موضوع توضیح بدم، برای که بعدا متوجه شدم یک سوء تفاهم در مورد لااقل شاهنامه و فردوسی که خیلی تکرار میشه، به خصوص توی این 20 ساله طبیعتاً فرصت بیشتری برای گفتنش بوده و پیدا شده. من فکر کردم که یه چیزایی رو بیارم که نمونه هایی رو بیارم که چیز کنیم. اولا فکر میکنم خود منافع طبقاتی، فرمول منافع طبقاتی در مورد همه آدم‌ها جواب نمیده. خیلی هنرمندان، روشنفکران و بزرگان بودن که برخلاف منافع طبقاتیشون عصیان کردن و تصادفاً کسانی نابودشون کردن که اینا براشون می جنگیدن. بنابراین این همیشه جواب نمیده. من لااقل میدونم که نزدیک به 2 قرن قبل طاهر قرةالعین علیه طبقه‌ای که ازش بود برخاست و عملاً به دست کسانی کشته شد که اوباشی بودن در خدمت همون طبقه و در واقع برای اونا برخاسته بود. در همین دوره مثلا 35 سال قبل ما میدونیم که تقریبا همین اتفاق توی ایران افتاد. بسیاری از کسانی که در واقع شروع کرده بودن به مخالفت یا اسیان علیه طبقه خودشون حرکت میکردن و برای کسانی که نابودشون کردن. میخوام بگم که همیشه و همیشه جواب نمیده. در مورد فردوسی به هر حال جواب نمیده، برای اینکه حالا خواهیم دید. و خیلی جاها البته جواب میده. نمیخوام بگم منکر فرمول نیستم، ولی میخوام بگم همه جا و در مورد همه کس جواب نمیده. بنابراین خیلی با احتیاط و با تحقیق و با جستجو باید اینو به کار برد. نکته 2، اون دفعه من راجع به دهقان‌ها گفتم. یه چند تا شعر خواهم خوند اینجا که توضیح بده که چرا دهقان‌ها کیان اصلا. و قبل از اون فکر میکنم که یه 2-3 بخشی رو بخونم از چیزهایی که خود فردوسی میگه. بعداً راجع به که چرا اینا رو میخونم صحبت خواهم کرد. اینا 3 تیکه است، خیلی بیشتره، من این 3 تیکه رو میخونم. یکی که همشون توش راجع به تنگ دستیه. یکیش توی شاهنامه صفحه ها و ایناشو دارم، توصیف هوای بهاری و شورش خلاق طبیعت، دیباچه رستم اسفندیار. اونجایی که میگه کنون خورد باید می خوشگوار، که می بوی مشک آید از جویبار. هوا پر خروش و زمین پر ز جوش، خنک آن که دل شاد دارد بنوش. درم دارد و نقل و جام نبید، نبید یعنی می، سر گوسفندی تواند برید. مرا نیست فرخ مران را که هست، ببخشای بر مردم تنگ دست. 2 تای دیگه هست به همین اندازه با فاصله. در مقدمه نشستن بهرام گور، میدونین که بهرام گور ظاهرا یکی از دوره های خوش تاریخ، البته به نظر من اصلا تاریخ نیست اون چیزی که اونجا هست و سراسر اسطوره است و اسطوره هندو ایرانی باستانه، ولی بعداً شاید راجعش صحبت بکنیم. ولی به هر حال اون چیزی که هست نشون میده که اون دوره خوبیه. در مقدمش میگه زگیتی برآمد سراسر خروش، در آذر بودین جشن روز سروش. پس ماه آذر بوده. برآمد یکی ابر و شد تیر ماه، همین تیر بارید زبر سیاه. نه دریا پدید و نه دشت و نه راغ، نبینم همی در هوا پرزاق. حواصل فشاند همی هر زمان، حواصل مرغ غمخواره یا مرغ وحشت زده است، مرغ نگرانه در واقع. حواصل فشاند همی هر زمان، چه سازد همی این بلند آسمان. نماندم نه مقصود و هیزم نه جو، نه چیزی پدید است تا جو درو.
بدین تیرگی روز و بیم خراج، زمین گشته از برف چون کوه عاج. همه کارها را سراندر نشیب، مگر دست گیرد حسین قتیب. یه کسی که ظاهراً گاهی بهش کمک مالی میکرده. بعدیش توی پایان داستان اسکندره، نکوهش اسکندر و ناپایداری جهان هر دو. الا ای برآورده چرخ بلند، به پیری چه داری مرا مستمند. چو بودم جوان برترم داشتی، به پیری مرا خوار بگذاشتی. وفا و خرد نیست نزدیک تو، پر از رنجم از رای تاریک تو. مرا کاج هرگز نپروردی، مگر پروریدی نیازردی. اینا هیچ کدوم نشون نمیده که مرد مرفهی بوده و داشته منافع طبقاتی سود می‌برده، همچنان که دفعه قبل راجع بهش صحبت کردیم. من فقط خواستم بگم که این حرفا رو من از طرف خودم نمیزنم، بلکه منابعش وجود داره. نکته دومی که من خواستم بگم راجع به شاهنامه است به عنوان بخشی از یک مبارزه اجتماعی. این رو هم سعی میکنم که فقط بهتون بگم که واقعا شاید دانسته است و نگرانی های فردوسی رو توی شعرهایی که خودش باقی گذاشته میشنویم. همون صفحه های اول شاهنامه است، اصلا لازم نیست بگردین. اول صحبت میکنه راجع به شاهنامه نصر. این معروف شده به شاهنامه نصر ابو منصوری. من نمیدونم این همون ابو منصوریه که بعداً توی مسکو، چاپ مسکو ازش صحبت میشه یا نه. بنابراین پیش از او نهضت جمع آوری شاهنامه و نهضت یافتن هویت تاریخی اتفاق شروع شده بوده. یکی نامه بود از گه باستان، فراوان بدو اندرون داستان. پراکنده در دست هر موبدی، از او بهره نزد هر بخردی. یکی پهلوان بود دهقان نژاد، دلیر و بزرگ و خردمند و راد. ز هر کشوری موبدی سال خورد، بیاورد که نامه را یاد کرد. بپرسیدشان از کیان جهان، از آن نامداران فرخ مهان. که گیتی به آغاز چون داشتند، که انسان به ما خوار بگذاشتند. سطر آخر سطر مهمیه، برای اینکه من قبلا گفتم و باز خواهم گفت که شاهنامه در واقع یک شکست نامه است. خب این شاهنامه تدوین میشه، اسم که اون چیزا رو همه رو میگه و اون تدوین میشه. بعد راجع دقیقی و قتل وی. جوانی بیامد گشاده زبان، سخن گفتن خوب و طبع روان. به شعر آرم این نامه را گفت من، از او شادمان شد دل انجمن. بر او تاختن کرد ناگاه مرگ، نهادش به سر بر یکی تیر ترگ. یکا یک از او بخت برگشته شد، به دست یکی بنده برکشته شد. بعداً خواهیم دید نمی‌فهمیم چرا همه اینجور آدم میمیرن، کسانی که میخوان این کار رو بکنن. فردوسی آغاز میکنه ولی به کسی نمیگه، نگران کوتاهی عمره و گذران و دست نمیبره، شروع نمیکنه. ولی از اون میپرسه راجع به اینکه این شاهنامه نصر رو از کجا میتونه گیر بیاره. دل روشن من چو برگشت از اوی، سوی تخت شاه جهان کرد روی. اون موقع در واقع دو تفسیر راجع به این وجود داره. یکی میگن شاه جهان منظور خداست و یکی اینه که این اضافه شده برای اینکه بعداً بتونه به سلطان محمود بده یا اضافه کرده شده. دل روشن من چو برگشت از اوی، سوی تخت شاه جهان کرد روی. که این نامه را دست پیش آورم، و بعضی هم فکر میکنن که این همون کسی است که تألیف کرده، چیز رو جمع آوری کرده شاهنامه رو. که این نامه را دست پیش آورم، ز دفتر به گفتار خویش آورم. بپرسیدم از هر کسی بیشمار، بترسیدم از گردش روزگار. مگر خود درنگم نباشد بسی، بباید سپردن به دیگر کسی. دو دیگر که گنجم وفادار نیست، همین رنج را کس خریدار نیست. به شهرم یکی مهربان دوست بود، تو گفتی که با من به یک پوست بود. مرا گفت خوب آمد این رای تو، به نیکی گراید همی پای تو. نوشته من این دفتر پهلوی، به پیش تو آرم مگر نغنوی. چه آورد این نامه نزدیک من، برافروخت این جان تاریک من.
هر جاش اگر فکر میکنین چیزیه که گنگه به من بگین، برای اینکه ترجیح داره که دانسته رد شیم. آخریش راجبه یک کسیه که بهش پشتیبانیش میکنه و کشته میشه. بدین نامه چون دست بردم فراز، یکی مهتری بود گردن فراز. جوان بود و از گوهر پهلوان، خردمند و بیدار و روشن روان. مرا گفت که از من چه باید همی، که جانت سخن برگراید همی. به چیزی که باشد مرا دسترس، بکوشم نیازت نیارم به کس. به کیوان رسیدم ز خاک نژند، از آن نیک دل نامدار ارجمند. چنان نامور گم شد از انجمن، چو در باغ سرو سهی در چمن. نه زو زنده بینم نه مرده نشان، به دست نهنگان مردم کشان. توی شاهنامه مسکو این آدم ها اسمش نوشته ابو منصور و آدم شک میکنه که این همونه که کتابو جمع کرد یا نه، چون در مقدمه شاهنامه ابو منصوری یعنی شاهنامه نصر میگه ابو منصور عبدالرزاق، محمد قزوینی میگه محمد عبدالرزاق، و اینجا وقتی نوشته ابو منصور آدم فکر میکنه نکنه این همون اصلا جمع کننده است، بعیده که این همون باشه. اگر سوالی نیست من یه چیز دیگه میخوام براتون بخونم، برای که اون دفعه راجع به چیز صحبت کردم، راجع به حمله به خراسان. من یک چیز دیگه هم جمع کرده بودم راجع به کلمه دهقان که الان نمیخوام اینجا بخونم برای که فکر میکنم وقت میگیره، ولی بعد اگه لازم شد حالا میخونمش. این قصیده ای از انوری ابیوردی، من 6-7 سطرش بیشتر نمیخونم. به خاقان سمرقند پسرخوانده سلطان زنجر در شکایت از وضع مردم خراسان. این شعر وقتی میخونیش فکر میکنی دیروز گفته شده. این آدم در قرن ششم بود، یعنی 500 خورده تا یه وقتی، 9 قرن هم قبل از پهلوی ها بود و بنابراین نمیتونه اجیر یا جیره‌خوار سلسله منفور پهلوی بوده باشه این و نمیتونه که در هیچ توطئه‌ای شرکت کرده باشه. به هر حال 8 بار کلمه ایران در قصیده‌اش به کار میره. این جالب توجهه برای کسانی که فکر میکنن که اسم ایران پرژیاست و رضا شاه اونو کرد ایران و این کلمه رو رضا شاه جعل کرده. برای 8 دفعه اینجا میره، لااقل 200 بار هم در شاهنامه. ایران ویج توی اوستا، یعنی در واقع ایران ویژه توی بعدش ایران ویج، بعد ایران توی دوره قاجاری ممالک محروسه ایران. من فقط اون سطرهایی که علامت زده رو میخونم براتون، نه همه رو، حیفه یه وقتی اگه رو آوردین همشو بخونیم. به سمرقند اگر بگذری ای باد سحر، نامه اهل خراسان به بر خاقان بر. ازش درخواست میکنه که بیا جلوی این قضا رو بگیر. این خاقان ظاهرا توی افغانستان فعلیه، به هر حال در تورانه. بهش میگه که بیا و میگه که تا حالا لابد فرصتشو نکردی و الان سر موقع باید این اتفاق بیفته وگرنه دیر میشه. کارها بسته بود بیشک در وقت، کارها بسته بود بیشک در وقت و کنون، وقت آن است که راند سوی ایران لشکر. ای کیومرث بقا پادشه کس را عدل، وی منوچهر لقا خسرو افریدون فر. قصه اهل خراسان بشنو از سر لطف، چون شنیدی ز سر رحم به ایشان بنگر. این دل افکار جگر سوختگان میگویند، که دل و دولت و دین را به تو شادی و ظفر. خبرت هست که از هر چه در او چیزی بود، در همه ایران امروز نمانده است اثر. خبرت هست که از این زیر و زبر شوم غزان، نیست یک پیز خراسان که نشد زیر و زبر. بر بزرگان زمانه شده خردان سالار، بر کریمان جهان گشته لعیمان مهتر.
بر در دونان احرار حزین و حیران، در کف رندان ابرار اسیر و مضطر. شاد الا به در مرگ نبینی مردم، بکر جز در شکم مادر، بکر جز در شکم مام نیابی دختر. کشته فرزند گرامی را گر ناگاهان، بیند از بیم خروشید نیارد مادر. آخر ایران که از او بودی فردوس به رشک، وقف خواهد شد تا حشر بر این شوم حشر. رحم کن رحم بر آن قوم که نبود شب و روز، در مصیبتشان جز نوحه گری کار دگر. رحم کن رحم بر آن قوم که جویند جوین، از پس آنکه نخوردندی از ناز شکر. رحم کن رحم بر آنها که نیابند نمد، از پس آنکه ز اطلسشان بودی بستر. رحم کن رحم بر آن قوم که رسوا گشتند، از پس آنکه به مستوری بودند سمر. گرد آفاق چه اسکندر، دیگه بقیه‌اش هیچی تا برم بعدتر. بهره‌ای باید از عدل تو نیز ایران را، گرچه ویران شد بیرون ز جهانش مشمر. هست ایران به مثل شوره، تو ابری و نه ابر، هم برافشاند بر شوره چه بر باغ مطر. مطر یعنی بارون. بهره‌ای باید از عدل تو نیز ایران را، گرچه ویران شد بیرون ز جهانش مشمر. هست ایران به مثل شوره، تو ابری و نه ابر، هم برافشاند بر شوره چه بر باغ مطر. کشور ایران چون کشور توران چه تو راست، از چه محروم است از رأفت تو این کشور. نمیخوام تا آخر بخونم چون باز هست. و این امدرگه ابیوردی در 520 قمری تا 587 قمری شاعر بود و ریاضیدان و منجم. و عجیبه، یک داستان در موردش هست عجیبه، این بازی روزگار که میگه که این که شکایت میکنه از حمله قزان، بعداً ظاهراً بدون که خودش بدونه پیش بینی میکنه حمله چنگیز، یعنی تولد چنگیز رو ظاهراً یک روزی پیش بینی میکنه که طوفان خیلی سختی خواهد شد و تو اون روز هیچ بادی نمیاد. مثل که رشید وطفات که یک نفر دیگه‌ای یک شعری در شوخی باش گفت انوری که از اثر بادهای سخت ویران شود سراچه و کاخ سکندری، در روز حکم او نوزیده است هیچ باد، یا مرسل الریاح تو دانی و انوری. مرسل الریاح یعنی ای فرستنده بادها تو دانی و انوری. خب بعدها کشف کردن که این روز تولد چنگیز بوده، ما نمیدونیم. خب من همچنان در اینجا جای گفتگو حرف خواستین، هر جایی سوالی بود لطفاً به من بگید. من خیلی فوری یه پلات از شاهنامه میگم و بعد میرم سر اونچه که میخوام تحلیل کنم. بخش اول شاهنامه توش انسان با طبیعت میجنگه و دیوان و دیوزادگان که پیش از انسانن و گاهی نماد طبیعتن. اگه یادتون باشه هزارها بعدش دوره آمیزش نیکی و بدیه، دوره جمع، بعدش آمیزش انسان و دیو در دوره جمع اتفاق میفته. توی متون دینی زرتشتی هم این هست که در دوره جمع این آمیزش اتفاق میفته بین انسان و دیو. نتیجهش تو بعدیه، دیوشاهی ضحاک جمدر و عملا پدرکش، چون هم مرداس پدرشو میکشه و هم جمعو میدره. بعدش پهلوان شاهی فریدونه که ضحاکو میندازه. تقسیم سرزمینه. از اینجای بعد دیگه جنگ انسان با دیبا نیست، جنگ انسان ها با خودشونه. برادران یکدیگر را میدرند، سلم و تور ایرج رو میکشن. از اینجا آغاز جنگ برادران و برادرزاده هاست
و تمام تاریخ جنگ خیشان، ایران و توران. شاهنامه به خوبی خیشی اقوام رو نشون میده. سهراب پسر رستمه، سیاوش داماد افراسیابه، ایرج برادر سلم و توره، مرداس پدر ضحاکه، ضحاک تازی خواهرزاده جمه، شغاد برادر رستمه. تمام این دوره جنگ خیشان، جنگ انساناست با هم و جنگ خیشان. بخش 2 عملاً بیگانه سالاری اسکندره. این تنها بخش شاهنامه است، تنها بخش هخامنشیه که توی شاهنامه است. ما نمیدونیم که چقدر میدونسته، برای اینکه میدونین تاریخی که توی شاهنامه است، یعنی تاریخ افسانه‌ای شاهنامه، تاریخ شمال شرقی ایرانه. پادشاهان شمال شرقی ایران بهشون گفته میشد کی، که جمعش میشه کیان و کیانیان. پادشاهان جنوب ایران یعنی انشان، فارس و جاهای دیگه با اسم خشایتی که ازش بعداً کلمه شاه در میاد، خشایتی هن اونا و ازش کلمه شاه از اون میاد بیرون، خونده می شدن. اینا در 2 جا، ما میدونیم در یک جای سومی یعنی در ماد، یک بخش دیگه از ایرانیان در ماد حکومت داشتن در اون موقع. برای این پادشاهی این بخشه. ولی هم جنگ اسکندر و داراش که تقریباً با هخامنشی منطبقه، تنها بخش هخامنشیه که این توی شاهنامه است. چجوری؟ برای اینکه احتمالاً کوروش در یک دوره شمال ایران، شمال شرقی ایران هم از آن خودش کرد و از اینجا این 2 تا تاریخ به هم پیوند میخوره. نتیجه دوره اسکندر ملوک الطوایفیه و آغاز پراکندگی. با علم امروز حتما تحلیل‌های دیگه‌ای هست، برای اینکه یادمون باشه تمام علمی که ما داریم فردوسی داشته در اون زمان، الان خیلی چیزای دیگه کشف شده که اون روزها در دسترس او نبود. امروز تحلیل‌های تاریخی دیگه، سکه شناسی، باستانشناسی غیره غیره کمک کردن ما چیزای دیگه‌ای بدونیم. اسطوره‌های رو ما میدونیم که اون موقع اون نمیدونست. با علم او در واقع این ملوک الطوایفی آغاز به هم پاشیدگیه. بلافاصله بعدش غیبت اشکانیانه. شاهنامه راجع به اشکانیان چیزی نمیدونه، میگه ز اشکانیان میگه جز نام چیزی نشنیدم. این احتمالاً به دلیل تصحیحی است که ساسانیان توی تاریخ کردن، فقط چیزا بحث علمی نمیخوام واردش شم. دوره ساسانیان درست عین دوره اشکانیان جنگ همسایه هاست. جنگ‌های طولانی ایران و روم، جنگ ماست با همسایه ها و فرسودن ما، دعواهای درون، نارضایتی دهقانان، گم شدن اعتقادات و باورهاست. مزدکی کشی، مائنه کشی و گم شدن باورها. در حالی که در اون دوره تازیان یکی میشوند، در ایران پراکندگی به اوجش میرسه. پراکندگی شکست ایران رو میسازه. یادمون باشه که در شاهنامه پس از خسرو پرویز 7 پادشاه کوتاه مدتن که 2 تاشون هم زنن. در واقع توی تاریخ واقعی عده از این هم بیشتره. ظاهراً یه چیزی در حدود تا 23 تا پادشاه در مدت خیلی کوتاهی هی عوض میشن، بعدشون 10-15 روزن و نشون میده تزلزل قدرت و گسستگی و پراکندگی رو. شکست نتیجه تباهی پذیری قدرت، نفهمیدن زمان، خودبینی و خودپروری از طرفی است و مردم ناتوان پس از قرنها ستم دیدگی که ناراضی اند. خب من دارم اون چرا که میگم هر جا که این کاغذ رو میذارم شما فرصت این دارید که اگر بخواید سوالی من جواب بدم. شاهنامه تا قبل از شعوب، یعنی مبارزه شعوبی، مبارزه اجتماعی شعوبی، تا قبل از شاهنامه یه رنگ داره و بعد از شاهنامه یه رنگ دیگه. ما میدونیم که
نهضت‌های مسلح شکست میخورن، جنگ فرهنگی آغاز میشه. شاهنامه بخشی از یک مبارزه اجتماعی و در واقع دو طرف، کسانی که دوستش دارن و کسانی که دشمنشن، هر دو کمک میکنن که مسخش کنن. پیداست که کسانی در حفظ شاهنامه و با نیت خیر کوشیدن شاهنامه را به عقل دینی زمان نزدیک کنند و به این ترتیب به مناسبت بیت‌هایی وارد شاهنامه کردن. کاتبان بیت‌های مناسب اخلاق زمان افزوده اند. یکی از خنده‌دارترینش عقد رستم و سهرابه، رستم و تهمین است. نمیدونم اگر خونده باشین این صحنه رو متوجه هستین که اصلا اسطوره اخلاق نیست و اونجا وقتی که رستم و تهمینه دیگه در اوج همه عواطف انسانی و بشری بی قید و شرط هستن، یا اینقدر صبر میکنن تا اینکه اون به پدرش بگه اجازه بگیره، اون عاقد خبر میکنه و واقعا یک کمی خنده آوره، شاید بیشتر از یک کمی. دفاع غلط و تبدیل کردن شاعر به آخوند، با افزودن ملحقات از زور علاقه به شاهنامه و گاهی برای کوشش برای شریک شدن در اون، بعضی ملحقات به شاهنامه افزودن که بعضیش هم در مقایسه با بقیه منابعی که در دست داریم درسته. یعنی احتمالاً در اختیار فردوسی نبوده، ولی در اختیار یک کسی دیگه‌ای که بوده دلش نیومده اون تیکه رو اضافه نکنه. از این جمله یکیش که الان یادم میاد، افزودن توطئه دوتا برادر فریدونه برای کشتن فریدون. میدونین که اینا 3 برادرن که دارن میان که برن با ضحاک بجنگن. تو یک صحنه که توی ملحقات شاهنامه است، اون 2 برادر شب که اون خوابیده میرن بالای کوه و یک سنگی رو قل میدن که بیاد بالا و بکشدش. فریدون به نیروی ایزدی میدونه بلند میشه پاش سنگ رو نگه میداره. با تمام داستانهای مادر بزرگان میخونه و با اونچه که توی فرهنگ هندو ایرانی باستانم هست میخونه. فریدون اسم اصلیش یعنی اسم سانسکریتش تریتون است. تریتونه یعنی سومین و هیچ کس نتونسته توضیح بده این سومین چیه. بعضی وقتا آدم فکر میکنه سومین یعنی مادر، پدر و فرزند که سومیه و بعضی وقتا حالا اشاره میشه به اینکه فلک سوم که حالا من نمیخوام وارد اونا بشم، ولی توی داستان ما به هر حال به صورت سومین برادر میاد که معمولاً برادر خوبه و مظلوم است. بعضی از این ملحقات درسته، بعضیش هم کاملا برای مصلحت روزگار و وارد کردن عقل و مصلحت زمان توشه. یکی از اینا که جداگانه در حال مسخ فردوسی یا شاهنامه است، گفتم اون دفعه پشیمانی فردوسی و سرودن یوسف و زلیخا است و تبدیل کردن کامل شاعر به آخوند. راه دیگهش جعل اساطیر مذهبی در قبال شاهنامه است و ستایش دشمنان و ویران کننده های ایران مثل اسکندر و اون رو در اوج چیز گذاشتن. اغلب دشمنان شاهنامه اسکندر رو بزرگ میکنن و اسکندرنامه ها وجود داره که میتونین بخونین. دوم، اینا به هر حال کسانی بودن که میخواستن حفظش کنن. دوم، عصر ماست. این عجیب تره برای اینکه اون همه در عصر کهن بود و ما الان در عصر نقد مدرنیم و عجیبه برای من شخصا تعصب‌های فزاینده شرقی در عصر ما و که در سایه عقل مدرن ما باید میتونستیم شاهنامه رو تحلیل کنیم، ولی به جاش ما همچنان در حال تعصب پروری هستیم و توش داریم اون کارهایی رو میکنیم که نمیذاره حتی به درکش نزدیک شیم. درک مشکلی هم نداره. اون دفعه براتون گفتم تند میگذرم ملیگرایان که شاهنامه براشون افتخار محضه و محض افتخار بدون هیچ تحلیلی، ملاگرایان نه ملیگرایان که میگن فردوسی حکیم مسلمانه، ما تا مسلمان نبودیم اصلا کسی نبودیم، شاهنامه آخرش خوش است که شکست ایران است. چپگرایان و باز برای من عجیبه که فکر میکنن شاهنامه داستان شاهان است، مناسب منافع طبقاتی فردوسیه و در خدمت اشراف.
در حالی که خیلی ساده است. شاهنامه یعنی تاریخ و تاریخ با نام شاهان دور بندی میشه و به این دلیل که شاهنامه اصلا یعنی تاریخ. در همه جای جهان همینطوره و هیچ ملتی به این دلیل تاریخ و گذشته خودش رو دور نریخته. ما بهتر بود اون رو نگاه میکردیم، تحلیل میکردیم و ازش میآموختیم. منافع طبقاتی رو توضیح دادم، دو مرتبه نمیخوام راجعش صحبت کنم. من فکر میکنم فردوسی یک کسی مثل نیما یوشیج و ما میتونیم که نیما یوشیج در تمام 10-20 سال آخر زندگیش با حقوق خانمش عالی زندگی میکرد. یعنی یک دهقان شمالی که با حقوق بخور نمیره اداری و بعداً با حقوق زنی زندگی میکرد. بر اینا اضافه کنم جهانی شدگان، کسانی که با هویت جهانی چسبیدن میگن که این حرفا وقت کشی است، بدون اون بهتر وارد کاسبی جهانی و دهکده جهانی میشیم که البته منظور جذب و حل شدن است و تصمیم شخصی هر کسیه و میتونن هر کسی بکنه این کارو. و یک دسته دیگه پهلوی ستیزانه که اینا فکر می‌کنن شاهنامه تبلیغات رژیم منفور پهلویه و نام ایران رو رضا شاه جعل کرده، نام ایران پرژیاست. من اون وقتم گفتم حتما انوری ابیوردی و امثالش که اون 9 قرن قبل از رژه پهلوی میزیست جیره خار اونا نبوده. وقتی فردوسی رو خداوند میخونه و نام ایران همچنان که دین 8 بار در قصیدش میاد. اقوام ایرانی که بعضی میگن که شاهنامه مال ماست اصلا و اقوام تندروی نژادی که فکر میکنن شاهنامه نژاد پرسته و ضد ماست، اونو نخوندیم و ایران هم وجود نداره. ایران رو یهودیان جعل کردن، این دیگه جدیده. اینو من تا چند سال پیش همونقدر پادخندی داده، من تا چند سال پیش این رو نمیدونستم که ایران اصلا وجود خارجی نداشته و یهودیان جعلش کردن. و البته همینا مولوی را میگن شاعر عرب و دیوان عطار رو که در قونیه است نوشتن تفسیر قرآن عربی. بخش آخرش مقدمه میخواد. بخش آخرش راجع به غلط خوندن شاهنامه است. دور از جهان ادبی سنتی و درخشان ما که اغلب تک‌گویی شاعره، شاهنامه با صدها داستان در بهترین بخش‌های خودش گفتگوی شخصیت‌های داستان و تقابل آنهاست. هر شخصیت حرف خودش رو میزنه، مثل تئاتر، مثل نمایشنامه، مثل شکسپیر، مثل هر کسی. هر کس حرف خودش را میزند. احساس لحظه‌ای ویژه و در آن موقعیت ویژه و دهان آن شخصیت ویژه، در خشم یا سوگ، رجز یا دشنام یا ستایش یا لج یا وطن دوستی یا دشمن ستیزی. شاهنامه گنج شخصیت سازی و گفتگو نویسی است و توضیح صحنه و آیین و تقطیع و توصیف و هیچ یک حرف خود فردوسی نیست که جای دیگر و در موقعیت دیگر همون شخصیتش یا شخصیت دیگرش چیز دیگری گفته. این تضاد نمایشی برای تورق کننده که بر چشم‌ها شعر می‌گردانده گیج کننده است و بد فهمیده می‌شود. مثلا چو ایران نباشد تن من مباد، بدین بوم و بر زنده یک تن مباد. لحظه‌ای و مال یک پهلوانه که به شور افتاده. حرفی که امروزه بعضی از ما هم در اوج احساسات میزنیم که اگر ایران نباشد، یعنی یا اگر هرچی فلانی نباشد، یا اگر بچم نباشد، نمیخوام هیچ چیز در جهان باشد. حرفی که امروز همه ما میزنیم بسیار معمولیه. یا شعر زن و اژدها هر دو در خاک به، زمین پاک از این هر دو ناپاک به، که رستم میگه اینو وقتی که بهش خبر میرسه سیاوشو کشتن توی توران و از خشم سودابه رو میکشه، در حالی که 100 جای دیگه شاهنامه پر از ستایش زنانه. بعضی این شعرهای نمایشی رو حرف خود فردوسی گرفتن بدون جستجوی بیشتری که اگر میکردن عکسش ثابت میشد و گرچه واقعا هم بعضی وقتا عمدن غلط خوندن فقط برای اینکه در یک جایی یک مبارزه رو بتونن یک قدم جلو ببرن اگر اون مبارزه بوده. مثل این که راجع گردآفریده وقتی از بالای دژ به سهراب میگه بخندید و او را به افسوس گفت،
که ترکان ز ایران نیابند جفت، که 100 جای دیگر شاهنامه واروی اینه و تورق کننده با حذف گوینده و موقعیت آن را به شخص فردوسی نسبت می‌دهد، در حالی که داستان عشق بیژن و منیژه، سیاوش فرنگی است و غیره را میدونه و خویشی ترکان و ایرانیان رو و 100 جا و ستایش پیران ویسه و غیره که تورانیان یا حتی خردمندی و افراسیاب و غیره رو. بنابراین خیلی عجیبه که ما همه اینو نمیخونیم و فقط یکی رو میگیریم که حرف یک شخصیت در یک جا. علتش چیه؟ در اونجا گردآفرید کم آورده و داره آزار میده کسی رو که احساس میکنه بهش دل بسته. مال اون موقعیته، مال هیچ جای دیگه نیست. خب من اینجا هم 2 تا داستان براتون میگم، داستان کوتاه که هیچ کدوم علمی نیست. چقدر همه خندان شدن وقتی یه چیزی علمی نیست. خب آره، این 2 داستان هر دو را پدرم شنیدم و بنابراین چون شب جمعه هست یادش بکنم هیچ بد نیست. آره، یکیش داستان خریدار شاهنامه است. میخوام بگم چجوری میشه شاهنامه رو جورای مختلف خونده و جورای مختلف عوض کرد و این کار میشه. داستان خریدار شاهنامه اینه که یک آقایی در اون دوره‌ای که شاهنامه مثلا چیز بود میره شاهنامه میخره مثلا 2 تومن و خیلی خوشحاله که اینو خریده و میره اینا بخره 5 تومن. بعد میره اینا میبینه یک کتاب فروشی دیگه یک شاهنامه داره این همون 2 تومنه. خیلی چیز میشه، اینو میگیره فکر میکنه کلاه سرش رفته، برمیگرده اون جای اول میگه که از من پس بگیر تو سر من کلاه گذاشتی و من نخواهم 2 تومن. میگه خب ببینم و نگاه میکنه و اونا میگه که خب تو فرق این 2 تا رو نفهمیدی؟ اون میگه نه چیه؟ اون میگه که نگاه کن تو این نوشته فرو شد به ماهی و بر شد به ماه بن نیزه و قبه بارگاه. تو این نوشته فرو شد به ماهی و بر شد به ماه بن نیزه و قبه بارگاه. فکر میکنه عجب کلاهی سرش رفته و میتونه اون 2 تومنیه رو پس میده. خیلی ساده است. فرو شد به ماهی و بر شد به ماه بن نیزه و قبه بارگاه. این اجرای تئاتره. فرو شد به ماهی و بر شد به ماه بن نیزه و قبه بارگاه. این زبان فرق کنه. خب داستان دوم داستان آخوندی سر منبر. معمولا آخونده سر منبر گاهی از زنا بد میگن که بهشون اعتماد نکنید، فلانن، نسبتن، عجوزن، عقل ندارن، از اینا میگن. این آخوند مشخص در تایید همه حرفاش یا این شعر فردوسی رو میخونه، زن و اژدها هر دو در خاک به، میخواد یعنی اینو بخونه، زمین پاک از این هر دو ناپاک به. شروع میکنه اینو بخوندن، زنش از در میاد تو و این حرفش رو عوض میکنه و میگه زن و اژدها هر دو پیغمبرند که در آفرینش ز یک گوهرند. من فکر میکنم این 2 مثال برای نشون دادن مسخ شاهنامه کافیه. واقعا نمیخوام واقعا بیشتر واردش بشم. من چیزم که امیدوارم که وارد بخش آخر این حرفم راجع به چیز شده باشم. اگر سوالی هست تا اینجا لطف کنید بگید. بله. خب شاهنامه رو یه مرتبه مرور کنین برای اینکه فکر میکنم جوابتون توی اون هست. اون جدا راجع به آبادی فلان نه صحبت میکنه، ولی مثلا شما فکر کنین که یه صحنه هست، من خیلی این صحنه رو دوست دارم، اینجا که جایی شاید بهش اشاره کرده باشم. موقعی که فرانک رو میشناسین توی شاهنامه، فرانک مادر فریدونه. بعداً خواهیم دید در تحلیل‌های بعدی جلسات بعد انشاءالله که این شخصیت اسطوره‌ایه، همچنان که فریدون شخصیت اسطوره‌ایه. ولی به هر حال پدر فریدون آبتین اسمش، با کلمه آب ارتباط داره و این خیلی مهمه، بعداً تو اون اسطوره شناسی خواهیم دید. فرانک روزبانان ضحاک آبتین رو میکشن و دارن دنبال فریدون نوزاد میگردن که بکشنش. یک فرمول اسطوره‌ای که مسیح هم که دنبالش میگردن، همه بچه‌های چیزو میکشن، اینجا همین اتفاق میفته، بچه‌ها رو میکشن، اینا آبتین رو میگردن پیدا میکنن، اون میگه که بچه ندارم، میکشنش، برای این فکر میکنن دروغ میگه، این بچه رو برمی‌داره و میزنه به کوهستان. در کوهستان
یک نیکمردی هستش که نشسته و دعا میکنه. خواهیم دید بعداً شخصیت اسطوره‌ایه، بعداً راجع به صحبت میکنم. و یک گاو شگفت انگیزی اونجاست، گاو برمایون یا برمایه که اینا میسپاره به اونا. در معرفی خودش میگه این شعره: فرانک بدو گفت که پاک دین، منم سوگواری ز ایران زمین. این راجع سبز و آبادی نیست. توجه میکنی؟ خواهش میکنم. بله بله. فهمیدی که هم طرفداران ببینید اگر شما نگی چیزی که من باید تکرار کنم سوالتون رو اگر جمع نشده باشم، ولی اول باید خودم شنیده باشم. آره خواهش میکنم. فهمیدیم که گفتیم که طرفداران شاهنامه هم مسخ میکردن. منظور از طرفدارانی که یعنی میخواستن تاریخ رو حفظ کنن، یا طرفدارانی که یه طوری در یه نفوذ مذهبی هم میخواستن بهش بدن؟ منظورم از طرفداران خیلی کلی بود که همه توش بگنجن، ولی منظورم اینه که من دفعه قبل شما بودین؟ نبودین. من راجبه این مبارزه اجتماعی که توی یه ور شاهنامه خوانان شاهنامه میخوندن، فضائل خوانان فضائل میخوندن، مناقب خوانان مناقب میخوندن، راجبه این صحبت کردن. ولی نکته در اینه که به هر حال شعوبیه رسمی نبودن. رسمی خلافت بغداد بود و حمایت میشدن دسته هایی که در واقع مذهب سنت رو تایید میکردن. نکته در اینه که ولی اجتماع در طول زمان، من همون اول اون جلسه گفتم چجوری ما از نظر زمان از شاهنامه دور شدیم و آرمان‌های اون هی کوچیک و هی حقیرتر شده در ما و اینطوری که ما ازش دور شدیم تا به فقط یک چهار دیواری و سقفی و یک گوشه میخانه و می و اینا قناعت کردیم. این توضیح داده بودم. توی اون چیزا شاهنامه خوانان، این شامل همه میشه، شاهنامه خوانان، کاتبان که دوستدار فردوسی بودن، داشتن سعی میکردن اینو منتشر کنن و به دست دیگران برسونن. هنوز عده‌ای هستن که در دفاع غلط یه چیزی رو مسخ میکنن. برای خود من این اتفاق افتاده. بعضی وقتا برای اینکه از من دفاع کنن چیزایی راجع من گفتن که من شرم میکردم که متصف با اون صفات بوده باشم. ولی به هر حال میخوام بگم اینا با حسن نیت منظورمه. بعضی با یک عمدهایی که از یک اغراضی میومد که مخالفت داشت به هر حال با شاهنامه، هر کدوم یه جور، بعضی از بدفهمی، بعضی از تعصب، بعضی از در واقع تعصب مذهبی یا جورای مختلف. برای اون دسته شامل خیلی ها میشه. شامل مثلا فکر نقالان هنوز توی شاهنامه که میخونن دوست دارن شاهنامه رو، بهش اعتقاد دارن و غیره، و استاد سخن غیره حکیم فلان از این چیزا میگن. ولی اونچه که میگن خیلی ارتباطی داره، داستانو دارن میگن، ولی تمام عقاید و خرافات امروزی دینی هم وارد شده، مثل جنگ رستم و حضرت علی چیچی فلان، آمدن رستم با پرچم لا اله الا الله لا اله الا الله در میدان، رستم گفت یا علی و فلان، همه اینا توش هست. میدونید اینا با کمال حسن نیت برای حفظ اون کم کم مسخش میکنن. نه شاهنامه خودش وجود داره خوشبختانه. نکته در اینه که اونا چون آسونترن ما به اونا مراجعه میکنیم. من توصیه من این بود که به خود شاهنامه رجوع کنیم. جواب خیلی از این چیزهایی رو که من اینجا دارم سر شما رو باش درد میارم توی اون هست. گفتم شاهنامه یک چیز، یعنی تاریخ ایران یک تاریخ دوره است، مثل همه جای دنیا. این اصلا استثنا نیست. در همه جهان کهن و جهان سنتی اینجوریه. به دوره های خونده میشه و دوره ها مثلا دوره هیتلر، دوره استالین هنوز ما داریم میگیم، شاه هم نبودن اینا هیچ کدوم. شما در بعضی چاپ های شاهنامه، مثلا اون چاپ های اول که رو چاپ های هند بود، من خیلی چاپ های شاهنامه رو نگاه کردم از بدبختی، نه اینکه علاقه من بودم این کارو بکنم، من ناچار بودم اولین چیزی که دم دستم بود رو بردارم ورق بزنم و بعد گاهی وقتا حیرت میکردم. تو خیلی از چاپ‌های شاهنامه این هست، عاقدی میاد و اینا رو عقد میکنه.
خوشبختانه توی این 20 سال لااقل در دوره بعد از چاپ مسکو شروع شده تحلیل انتقادی متن چیز و سوا کردن ملحقات، اضافات و غیره. اونایی که مطلقاً بی‌معنیه که ریختن دور که خیلی خدایا ببخشا گناه او را در مثلا حشر جاید او را مثلا در پیغمبر، اینا خب بالاخره معلومه که اینو کی توش اضافه کرد. الان منقح کردن شاهنامه آغاز شده. ما میدونیم که خیلی از اینا نیست. شما خوشبختانه یه متن خوب خوندین، بهتون تبریک میگم. امیدوارم بقیه هم همونو بخونن. ابو منصور توی مقدمه جمع آوری کرد، یعنی اینکه اینجا خوندم شعرشو که میگه که از هر جایی چیزی موبدی رو سال خرد، یعنی خالص پیر پیدا کرد که میتونستن به یاد بیارن شاهنامه رو، چون شاهنامه در واقع پنهان بود چیز و بعد از توی این جنگ های بعد از 2 قرن اول و اینا رو جمع کرد و اینا شروع کردن گفتن و کم کم دفترها در اومد و اینو تعریف کردن. توی مقدمه شاهنامه نصر ابو منصوری که محمد قزوینی چاپ کرده خیلی خوب، اسم اینا هست، ماهوی از فلان جا، کیک از کجا، کیک از فلان جا. توی خود چیز هم هست، کیک از شادیاخ، کیک کجا، توی خود شاهنامه هم هست، کیک مرو، کیک فلان. گفته میشه توی مقدمه چیز که با ابو منصور عبدالرزاق که نژاد و چیزی ایرانی داره و معلومه که به هر حال یک کسی است که توی این چیزه، اینا رو جمع آوری میکنه. توی شاهنامه مسکو وقتی میرسه پشتیبان چیز به پشتیبان چیز که کشته میشه، اونجا نوشتن در مورد ابو منصور. ممکنه اونا اشتباه نوشتن یا تو اون متن اشتباه گرفته اینو با اون. کی کشته میشه؟ دو نفر کشته میشه. یکی دقیقی، کسی که شاهنامه رو شروع میکنه به شعر کردن. یکی اون کسی که میگه که فردوسی میگه بدین نامه چون دست بردم فراز، یکی مهتری بود گردم فراز. این توی چیز نوشتن، اینو نوشتن ابو منصور. جوان بود و از گوهر پهلوان، خردمند و بیدار و روشن روان. مرا گفت که از من چه باید همی، که جانت سخن برگراید همی. به چیزی که باشد مرا دسترس، بکوشم نیازت نیارم به کس. به کیوان رسیدم ز خاک نژند، یعنی از این آدم که دست منو گرفت چیز شدم، از خاک برخاستم. به کیوان ستاره سر آسمان. به کیوان رسیدم ز خاک نژند، از آن نیک دل نامدار ارجمند. چنان نامور گم شد از انجمن، چو در باغ سرو سهی در چمن. نزو زنده بینم نه مرده نشان، به دست نهنگان مردم کشان. نه شما من مخالفتی ندارم، برین محضر و بنویسید. من واقعا مخالفتی ندارم. نه من به خودم اجازه نمیدم توی ضرر چیه. خب شما مثل که یک نوشته ای بنویسید من توش دست ببرم، این تقلبه. بله این تقلب محض، چه از روی حسینیت باشه چه از روی سوئنیت. بله من راجع به مسخ کردن میگم. من راجع به مسخ کردن گفتم. ما استعداد زیادی داریم توی مسخ کردن همه چیز. به سرعت مشروطه رو تونستیم در 10 دقیقه مسخ کنیم. توجه میکنیم؟ در همه چی. و من فکر میکنم که باید یک جایی متوجه این بشیم که امانت باید داشت. باید ببینیم او چه گفته. ما ممکنه مخالف باشیم، ممکنه موافق باشیم، ولی باید بفهمیم چی گفته. نمیتونیم خودمون دست ببریم. من یک دوست بسیار بزرگی از نظر ادبی داشتم، همیشه هم براش احترام میذارم، برای یک کارش احترام نمیذارم، برای دست بردن توی داستانای ایرانی. شما فکر کنید داستانای ملی که مادر بزرگای ما میگن داستانای فلان، این بازنویسی میکرد ولی عوضشون میکرد. اون وقت بعد قضاوت میکرد بر اساس اون چه خودش عوض کرده.
این اسمش تحقیق نیست. توجه میکنین؟ آره این مسخه یه چیزیه، بعد وقت بر اساس اون مسخ راجعش حکم کردن. یه کمی چیزه. بله بفرمایید. شما راجع به همزمانی پراکندگی هخامنشیان با اجماع تازیان اسپورت، نه ساسانیان بله با اجماع تازیان اسپورت، این رو لطفاً بیشتر توضیح بفرمایید. اجماع تازیان منظورتون چی بود و آیا این مخرج شاهنامه داره؟ تو شاهنامه این گفته شده یا نه؟ این چیزیست که من دارم میگم. من گفتم توی شاهنامه پراکندگی چیز رو میگم. امروز ممکنه که با دلایل علمی ما فکر کنیم که حتی ملوک و طوایف زودتر از سلوکی ها بود و زودتر از اسکندر بود و غیره، و فکر کنیم که در واقع این چیزی که ما نیاموختیم اینه که یکیشیم. بعداً حالا من در معناشناسی که الان شروع میکنم راجع به این صحبت خواهد شد. ولی به هر حال نکته اینه که در پایان از وسط ساسانیان به بعد که جنگ‌های فرسایشی درون، مبارزات درونی، رقابت‌های درونی و غیره، ما متوجه این نمیشیم که نارضایتی مردم رو با زور نباید جواب داد، باید یک راه حلی براش پیدا کرد. در اون دوره بعداً توی بحث چیز من در دفعه بعد میگم که این نارضایتی ها چیا بود. ولی به هر حال میبینیم رقابت بین سرداران اون تور، رقابت بین فلانه، بین پدر و پسر و غیره. از موقعی که خسرو پرویز کشته میشه به دست پسرش تا موقعی که تا مرگ یزدگرد لااقل 7 تا نام تو شاهنامه است. توی تاریخ کریستنسن 23 تا نامه از کسانی که پادشاه میشن. این نشون میده چه پراکندگی عظیمی اونجاست، در حالی که تصادفاً یک کمی قبلش در حدود مثلا نیم تاریخش دقیقش رو نمیتونم بهتون بگم، تازیان به این پی بردند به درایت و اندیشه پیغمبر که از اتحادشون چه سود دنیوی و اخروی هر دو به دست خواهد اومد. شما میدونید که تا اون موقع بین عرب پر خدایانه، بهش میگم بت، پر بت هاست، اصنامه. کتاب وجود داره رجع اصنام و اسامیشون و غیره و این حرفا مال قبایل مختلف. قریش یکی از این خدایان داره به اسم الله که محمد ابن عبدالله، یعنی پدرش بنده اون اللهه. پیغمبر که تاجر بود این بر میرفت و همه چی و چیز کرد، به یک خبرگی و دانش جهانبینی دریافت که اگر همه اینا نباشند و همه اینا بشن یکی، وقت مردم به یه چیز قسم میخورن توی تجارتی که اتفاق میفته و دعوا نمیشه. یک پوله، یک خداست و سودش بر همه معلومه. از اون اتحاد این قدرت به دست اومد. زود فهمیده شد این منافع این اتحاد، در حالی که ما در اونجا نفهمیدیم اینو. ما هنوزم نفهمیدیم. در حالی که اینجا خود این کشور در حدود 150 سال پیش فهمیدن که از اتحادشون به قدرت میرسن، ما موفق شدیم هرگز یکی نشیم. آنچه که ما امروز بهشون میگیم تازیان، وگرنه ممکنه که تازندگان رو هم توی لغت میگن تازیان. معنی منظور اینجا بله همونیست که شما فرمودین. بله. در مورد دفعه قبل شما گفتید که شاهنامه بیشتر در مورد دوره ساسانیان اشعارش نوشته شده است. اگر شاید بعد من اون دوره تاریخی است که اسناد دیگه هم داره و شناخته تاریخی برای ما. نکته‌ای که می‌خواستم عرض بکنم، شمال شرقی ایران رو که شما گفتید یه مقدار در مورد شاهنامه در مورد شمال شرقی نوشته شده. درسته که اشکانیان تو شمال شرقی بودن و ساسانیان بیشتر به طرف مرکز و جنوب غربی ایران بودن. و ایران تو دوره ساسانیان به 4 تکه تقسیم شده بوده که حتی تو دوره حمله اعراب برای دفاع برای جلوی اعراب، رستم که یکی از سپهبدهای ایران بوده از شمال ایران از طرف مازندران میاد و میره برای مقابله با اعراب. سوالم از گفتن این نکته این هستش که سوالم اینه که شاهنامه راجع به چه گروهی نوشته، راجع به چه دوره‌ای نوشته، راجع به چه قومی نوشته، اشکانیان، ساسانیان، راجع به کی هست؟
اینا مغایر همن مگه؟ نه اصلا من توی اون پلات گفتم با اشکانیان مخالفت داشتن. کیا؟ ساسانیان نسبت به اشکانیان. اینجا یکی از مشکلات تاریخی ما ویران کردن قبلی هست. ما همین کاری که الان میکنیم با سلسله قبل و اون کرد با سلسله قبل و اون کرد با سلسله قبل و هرگز نیاموختیم، توجه میکنیم و اگر الان دستمون برسه اصلا کل تاریخ رو حذف میکنیم. در شخص شخیص خودمون، تاریخ شخص شخیص خودمون از که ما دنیا اومدیم همیشه آغاز میشه. بعد از 2 نسل پدرمون هم نمیشناسیم. توجه میکنید هیچ کس از 2 پدرش اونورتر چیزی نمیدونه. این یکی از بدترین اتفاقاتی است که تو ایران افتاده، ویران کردن قبلی‌ها. به هر حال بله، در شمال شرقی ایران کیانیان بودن، در غرب ایران مادها بودن، در جنوب ایران در انشان و بعد پارس هخامنشیان بودن. خب شاهنامه تاریخ کیانیان رو میگه. من اصلا سوالم اینه که چرا تاریخ ما با چیز شروع نمیشه، با کیانیان شروع نمیشه؟ چرا تاریخ ما رو از هخامنشیان شروع میکنن؟ چرا؟ برای اینکه یونانیان از اونجا شروع کردن. برای اینکه متاسفانه معرفت ما برتیا از منابع یونانیه، نه از اون چیزی که ما داریم. چیزی باقی نمونده و این چیزی باقی نمونده نمیخوام بگم چیزی نبوده. 150 سال 200 سال سلوکیان وقت داشتن هر سندی بود از بین ببرن تا فقط روایت یونانیش باقی بمونه. 700 سال خلفای عباسی این وقت داشتن. ما خودمون تمام مدت این وقت داشتیم که هر چی داشتیم نابود کنیم. مثالای زیادی تو تاریخ ایران هست راجع کتاب سوزی، راجع از بین بردن اسناد. همین الان این کارو کردیم چند وقت پیش با خنگ بوت و سرخ بوت توی چیز اسمش هر وقت یادم میاد. بله حالا داشتم اینو میگفتم، این داره تاریخ کیانیان رو میگه. ما میدونیم که کیانیان در یک زمانی کوروش در اواخر در نیمه دوم فتوحاتش شمال شرقی ایران هم جزء خودش کرد. پس امکان داره تا اونجایی که به هر حال فردوسی بر اون منابعی که در دست داشته گفته، این منابع کمبود دارن میگه، چند بار میگه، راجع یک نامه ای صحبت میکنه که 2000 سال پیش از خودشه. همه فکر میکنن که این دروغه ولی این دروغ نیست. توی تورات هم راجع به این صحبت میشه. توی تورات داستان استر هم میگه که اون شب پادشاه خوابش نبرد، منظورش خشایارشاست یا اردشیر. اون شب پادشاه خوابش نبرد و خواست کتاب وقایع رو براش بیارن بخونن. کتاب وقایع رو آوردن خوندن و توش اون متوجه شد که من پارسال این اتفاق افتاده بوده، یادش افتاد و دستور داد این کار رو بکنن. این کتاب وقایع کجاست؟ نیست. خدای نامه ها هیچ کدوم نیست. ما آخرین اینا رو توی نصر فقط مقدمه شاهنامه ابومنصوری رو داریم. خیلی از تیکه ها رو فردوسی میگه که یک فلانی این دفتر رو برام آورد. راجع به اشکانیان میگه من هیچی پیدا نکردم. الان من شعرهاشو حفظ نیستم، من میگه از ایشان به جز نام نشنیدم، نه در نامه خسروان دیدم. یعنی توی خدای نامه هم نبوده. اون رو منابعی که داشته میگفته. ما از روی اطلاعات علمی که امروز داریم چیزهای دیگری میدونیم، چیزهای بیشتری میدونیم. بنابراین از یک جایی تاریخ کیانیان با هخامنشیان یکی شده. از جایی که اسکندر و دارا اتفاق میفته، توی اون اسفندیار که کشته میشه، پسرش بهمن بر پادشاهی میشینه. بعضی‌ها سعی کردن بهمن رو وصل کردن به اردشیر. بعد از اون دخترش همای که ممکنه بشه وصلش کرد به پریساتیس، کسی که مادر یک شاه، مادر زن یک شاه دیگه و غیره بوده و چیز در بوده. 100 سال تاریخ رو عملا میشه بهش بست. ممکنه همایون بشه تطبیق داد با اون و بعدش دارا و اسکندر. بعضی سعی کردن اینجوری این دو تا تاریخ رو به هم نسبت بدن. در اختیار فردوسی این تیکه بوده که داره اینو گفته. از اشکانیان خبر نداره و صاف میاد سر در دوره ملوک و طوایف، دوره کوتاهی میگه. واقعا هم راجع سلوکی ها اطلاع زیادی جز اسنادی که بعداً در این اواخر در این 2 قرن فرنگی ها پیدا کردن و
ترجمه کردن و این حرفا از لاتین، رومی، فلان این حرفا واقعا اون موقع در دسترس نبود. تا میاد به ساسانیان. تاریخ ساسانیان رو پیدا کرده برای تو خدایی‌نامه ها بوده. ساسانیان گفته میشه تاریخ اشکانیان رو از بین بردن و یک 500 سال توی تاریخ تقلب کردن گفته میشه. ما نه ثابت شده است نه هیچی، ولی میتونین کارهای تقی‌زاده رو بخونین راجع به زمان و دوره فردوسی. اون یکی از بهترین کسان تاریخ شناسانه و میتونین توش رو پیدا کنین. من نمیخوام حقیقت وارد مسائل علمی این همه بشم. به هر حال میاد توی دوره ساسانیان بخش اولش اصلا خودش رمانه، پهلویش هم هست، کارنامه اردشیر بابکان، خیلی هم قشنگه. اینو صادقی ترجمه کرده، چند ترجمه دیگه هم ازش وجود داره که میتونین اونا رو بخونین. توی فردوسی ببینین طابق النعل بالنعل، خیلی هم خوب گفته شده. خب از بعد از یک جایی به نظر میاد تاریخ ساسانیان تکرار اشتباهات دوره هخامنشیانه. اگر این دوتا رو مقایسه کنین میبینین دو مرتبه همون. من حالا میرم توی معناشناسی یکم بیشتر راجبش حرف میزنم. خواهش شما دو تا دست رو بردین بالا، معنیش اینه که سوال نداریم. یعنی هم سوال دارین هم جوابشو. خب و من باید اینا رو نگاه کنم برای اینکه میدونم اگر نگاه نکنم ممکنه خیلی حرف بزنم. یعنی جمعش کردم توی اینا، سعی کردم که چیز کنم. من دارم معناشناسی شاهنامه به عنوان یک اثر اجتماعی رو یک بار دیگه از یک دید دیگه میبینم. به خود شاهنامه در واقع نگاه میکنیم. شاهنامه در آغاز بر خرد میآویزد و میداند که مغایر اسطوره نیست و میداند که تاریخ واره افسانه وار مینویسد که پشت سر دارد، نه مقاله دستوری سیاست و اخلاق. و میداند که همه نوشته ها موظف نیستند پیرو یک سبک و روش باشند و قدرت سخن و مبالغه موجه افسانه را میشناسد که در آن معناهاست. هیچ اسطوره وی از واقعیت تاریخی خالی نیست و هیچ بخش تاریخی او نیست که اسطوره‌ای در آن ندویده باشد. خودش میگه تو این را دروغ و فسانه مدان، تو این را دروغ و فسانه مخوان، به یکسان روشت زمانه مدان. از او هرچه اندر خورد با خرد، دیگر بر ره رمز معنی برد. شاهنامه حالا یعنی این مجموعه پر از جنبه های مختلفی که هر کس میتونه از دید خودش بهش نگاه کنه. شاهنامه پشتوانه و سند زبانی و لغوی است. سند واژه ایران از جمله، سند واژه دهقان به معنی ایرانی و بومی. من میدونم که ما تا همین اواخر، چون ما هممون دهقانزاده و رعیت زاده ایم، تا همین اواخر پدران ما میگفتن ما رعیت ایرانیم. این همونه، یعنی ما ایرانیم. توی چند تا شعری که جمع کرده بودم دائم این گفته میشه که دهقان مثلا ترک، رومی، تازی، دهقان مثل یک نژاد میاد. حتی فرخی میگه قبله دهقان. قبله دهقان یعنی او هم یه قبله داره مثل قبله اسلام. شاهنامه سند آیین‌ها و فرهنگ عامه است. خیلی از ضرب المثل‌های کهن رو میشه اون تو پیدا کرد، مثل من فقط یکی میگم، خورد گاو نادان ز پهلوی خیش. ضرب المثل خیلی قدیمی و بسیار زیبایی است. شاهنامه گنج اساطیر است که موضوع ماست. نشانگر تحول اساطیر ایران در سنجش با اساطیر یشت‌های اوستا، مال دست کم 1500 سال پیش از شاهنامه است و در سنجش با ثبت‌های متون زرتشتی پهلوی یه بازمانده. پس سند تاریخ تحول فکر در بررسی‌های علمیه. شاهنامه معنی تاریخ است، یعنی آن افسانه‌ای که تاریخ می‌خوانیم. سند رسته‌های مردم یعنی شیوه طبقاتی کهن، جنگجویان، موبدان، کشاورزان دامپرور، صنعتگران سوداگر
سند اتفاقات اجتماعی چون خیزش روستاییان، برخاستن زرتشت، ماجرای مزدک، دین مانی و امثالش. خیلی در متنای دیگه متنای واضح‌تر و روشن‌تری از اون نداریم. شاهنامه گواه است بر نظم و نظام کهن کشورداری و مردمداری در ایران، خوب و بد. نه تحسینش میکنیم نه چیز، ولی قابل مراجعه است. از دوران شاه موبدی به تقسیم شاه و موبد، از پهلوان شاهی به تقسیم شاه و پهلوان و سرانجام به پهلوان کشی، همدستی و یا همچشمی شاه و موبد، و تا جایی که شاهنامه سند قدرت موبدان است در شاه اندازی و تکفیر در دوره ساسانیان، مثل اسیم خواندن یزدگرد، برداشتن قباد و نشاندن انوشیروان، تقابل با مزدک و کشتار. نکته‌ای که امروز فهمش خیلی مهم شده، غیر روحانی بودن روحانیت. شاهنامه در معناشناسی اسطوره‌ای خود نمایشگر هزاره‌های آمیزش نیک و بد به همزمان پیکار آنهاست که از آنها داستان و هم تاریخ زاده می شود. شاهنامه در معناشناسی اجتماعی خود قبل از هر چیز شناختنامه یک شکست است، تقدیر تاریخی ملتی که شکست را انتخاب کرد. نمایشنامه بزرگی است که در آن دیده می شود چگونه ملتی موفق شد یکی نشود و با آن طرح شکست نهایی خود را ریخت. دلایل در شاهنامه هست، نه به زبان تحلیل، به زبان تصویر. شاهنامه یک طرح تاریخی است بر پایه تکرار یک سرمشق خوشبینانه و آرمانی که همواره ضد آن عمل می شود. هر بار قدرت یا شاه نوعی می نشیند و همان پندنامه آرمانی پیشین را نو می کند، در سفارش دادگری و مردمداری و راستی و خرد و پرهیز از رشک و خشم و آز و ستم و بیداد و بیخردی و خودبینی، و دیر یا زود عمل به ضد آن آغاز می شود. تنپروری و بیخیالی، سپردن کشور به این و آن و بازگذاشتن دست بزرگان و غافل شدن از آبادانی و دادگری. خیلی جالبه، داستان تورات یعنی داستان استر و داستان بهرام گور در شاهنامه کاملا قابل مقایسه است که هم اونجا پادشاه هخامنشی و هم اینجا پادشاه ساسانی کشور رو سپردن به یک وزیری که بهش اعتماد دارن و اون کشور رو به ویرانی و کشونده و رسونده و اینا هنوز متوجهش نیستن. دلبستن به تخت و تاج و بنده آز شدن در زر و زور و زن، خودپسندی و کوردلی و بیداد و نابخردی و پرت افتادن از پندهای خیش، پهلوان کشی، پسر کشی، پدر کشی، برادر کشی، مردم کشی، جنگ های بیهوده، فرسودن نیروهای سازنده، تباهی پذیرفتن قدرت، شکست آرمان ها. شاهنامه سند بینش روشن و داوری نامشروط خود فردوسی است در چارچوب خرد و دانش زمانه خیش. او به منطق این تقدیر اگر آسمانی است راه نمیبرد، ولی سرسختانه بر آن میشورد. در چشم او حتی بهترین شاهان در معرض خودپسندی و تباهی و سرنگونی اند. نمونه جمشید جمع اسطوره و شاهنامه میگه گنهکارتر چیره مردم بود که از کین و آزش خرد گم بود. چیره مردم یعنی شاهان و گردانندگان کشور. گنهکارتر چیره مردم بود که از کین و آزش خرد گم بود. نه تنها شاهان که هر کس، زن و مرد و پهلوان و برزگر و خیش و بیگانه تا جایی ستوده می شوند که در راه خرد و آرمانهای مردمی و ایزدی اند و نکوهش می شوند تا واروی پندهای خیش در کار فرسودن جهانند و در ویرانگری اهریمنی گام می زنند. در وصف فریدون بهترین شاه که دژ پادشاهی ضحاک را فرو افکند، دو کلیدواژه باران و دانش هست. اینا رو یادتون باشه برای اینکه بعداً تو تحلیل اسطوره من ناچارم به هر دو اینا برگردم. دو کلیدواژه باران و دانش را به کار میبرد. باران یعنی آبادی و دانش یعنی خرد.
فریدون چو باران به بایستگی، روان را چو دانش به شایستگی. و با این همه میتواند در همه باشد. فریدون فرخ فرشته نبود، ز مشک و ز عنبر سرشته نبود. به داد و دهش یافت این نیکویی، تو داد و دهش کن فریدون تویی. در شاهنامه نمونه شاه خوب زو طهماسب است. نمیدونم چقدر دیدین یا خوندین زو طهماسب. پس از دهه‌های جنگ ایران و توران، یعنی خیشان و ویرانی و بیداد و خوشسالی و قحطی که میگه که نان پیدا نمیشد، زو به شاهی میرسد و به نیایش او طرفین تیغ و رزم افزار زمین میگذارند و بارش آسمان و رویش زمین از سر گرفته می شود و شادی و جشن جای کینه را می گیرد. زو طهماسب 2 آب از دجله روان کرد که به نام خود او زاب بزرگ و زاب کوچک می خوانند و کاریزها فرمود آبادان کردن. او با ایزد سروش گفتگو داشت و در زمان او کشور آبادی از سر گرفت. پادشاهی او فقط 5 سال بود. داوری فردوسی با اقوام و نژادها هم درست مثل داوری با ایرانیان است. او نه با اقوام و قبایل که با یورشگران و ویرانگران ایران تلخ است. من میگم با هر ویرانگری در هر جا. در شاهنامه همان میزان ستایش از دوستی و زیبایی و خرد اقوام دیگر نیز میتوان یافت. شاهنامه ستایش کننده هر خردمندی است در هر قوم. نمونه ستایش از پیران ویسه و زنان فوق‌العاده تورانی، سکایی، رودابه، فریگیس، منیژه، جریره که شاید در از فریور گفته میشد. آیا شاه بزرگ کیخسرو فرزند تورانی و ایرانی نیست؟ بیهوده نیست که در اوج اختلاف‌های صفویه متعصب و عثمانی سرسخت هنرمندان هر دو کشور شاهنامه را کتابت و مصور می‌کردند و بدان می‌بالیدند و هر دو در برانگیختن دلاوری سربازان خود در جنگ چالدران شاهنامه می‌خواندند. و عجب نیست که تازیکان آسیای میانه و تورانیان همسایه و بسیار اقوام شاهنامه را از آن خود می‌دانند، چنان که مسکوی کمونیست آن را چاپ و منتشر می‌کند. نمیخوام بگم که از کجا این غلطخوانی شاهنامه شروع شد و وارد این بحث نمیخوام بشم. شاهنامه فقط تاریخ ایرانیان نیست، بلکه تاریخ و پیشینه دیگران هم هست. اقوام ایرانی، کردها، تورانیان، سرمدها و بسیاری دیگر، ترکها، تازیان که توش به اسم دشت سواران نیزه گذار در عصر کهن‌تر ازشون یاد میکنه، آسیای میانه که هاماوران میگه، چینیان، هونها، هیتالیان، رومیان، یمنشاهان، هندیان و کولیها. شاهنامه سرشار است از داستانهای آمیزش و همچشمی و جنگ و عشق ورزی ایرانیان و دیگر اقوام و ملل. گفتیم هزاره آمیزش و گویای اصالتی که دیرگاهی است پندار است. ز دهقان و از ترک و از تازیان نژادی پدید آید در میان. نه دهقان نه ترک و نه تازی بود، سخنها به کردار بازی بود. آشکارا میگه که این نازیدن به نژاد بی معناست. شاهنامه این تاریخ مردانه نمایشگاه زنان هم هست، از چهره‌های اسطوره تا عادی ترین، از شهرناز و ارنواز که پادشاهی از آنها به ضحاک و فریدون میرسد، یعنی از زن به مرد، تا فرانک که شوهرش مرد نیک آبتین را ضحاکیان کشتند و نجات و پرورش نگهبانی و پرورش نجات دهنده ایران از ضحاک یعنی نوزاد خود فریدون را به گاو آسمان می سپارد. فرانک بدو گفت که ای پاک دین، منم سوگواری ز ایران زمین. زنانی چون رودابه عاشق و سپس مادر که برای بیرون کردن رستم از شکمش
به نوشدارو مستش میکنند و شکمش را به دشنه باز میکنند. تا فریگیس و منیژه دختران افراسیاب تورانی و جریره دختر پیران ویسه تورانی، تا گرد آفرید و گردیه، تا پیرزن جادو و دختران آسیابان و برزگر، تا شیرین شهبانو که موبدان ناپاک دامنی پیشینش را بر وی نمی بخشند. شاهنامه خارج از شاهنامه بودن در معنی اجتماعی نهایی خود یک مقاومت فرهنگی برای بقای مردمی است که از بزرگی به خردی افتادند. مقاومتی برای حل و محو و حل نشدن در فاتحانی که هدفی جز محو و حل ملل مغلوب نداشتند، در آن کلی که خود به غارت فرمان روای آن بودند. سیاست فاتحان به شمشیر و تلغیر و تحقیر، حذف شناسنامه ملل مغلوب و محو زبان مادری آنها بود و شاهنامه در ایستادگیش به یک معیار و صلاح اجتماعی قرنها تبدیل شد در هر دو وجه. یک، برخوانی پیشینه و هویت یک ملت خوب یا بد. دو، به نمایش در آوردن زبان انکار شده یک ملت خوب یا بد. مبارزه‌ای بی شمشیر مثل آنچه شهرزاد هزار افسان می کند. داستان گفتن از نیک و بد مردمی که خود محور جهان بودند و از خرد باختگی فرو افتادند، همچنان که فاتحان خود باخته روزی فرو می افتند. داستان‌های متضمن لذت گوش و ذهن و خیال که راه به رمز و معنی میبرد و گسترش دامنه اندیشه. سخن به که ویران نگردد سخن، چو از برف و باران سرای کهن. سخن به که ویران نگردد سخن، چو از برف و باران سرای کهن. و مسلماً ستایشگران فردوسی مثل انوری جیره‌خوار هیچ کس نبودند که 9 قرن بعد از خودش آمدند. درست در زمانه جدل‌های مذهبی در قرن ششم، در بدترین دوران شاهنامه رو و فردوسی رو ستود وقتی گفت آفرین بر روان فردوسی، آن همایون نژاد فرخنده. او نه استاد بود و ما شاگرد، او خداوند بود و ما بنده. من بالاخره بخش اول حرفام تموم شد. ما میتونیم ساعت یکی بگه ساعت چنده؟ بعد از 8 پس خیلی وقت نداریم وارد بحث بعدی بشیم. اگر سوالی هست لطفاً بگین. بفهم یکی تو بفهم، ولی بلند که بشنوان، چون در غیر این صورت من بعد با این گلوی خسته تکرار کنم سوالتون. بله. اوایل شاهنامه جامعه دسته‌بندی میشه، همون قسمت پیشدادیان و این تئوری سه دسته شدن جامعه مال جورج دومزیر مقداری از اونجا ریشه گرفته و میخواستم ببینم که در مطالعاتتون آیا به اسمایی که برای گروه‌های مختلف جامعه استفاده میشه آیا جای دیگه‌ای برخوردید؟ چون که من جای دیگه اون اسما رو ندیدم. مثلا گروه ارتشیان که شاه هم جز همون گروه که میگه صفی بردگر دست بنشاندند برا نام نیساریان خواد کجا شیرمردان گردآورند فرازنده کشور. راجبه این یک تحلیل خیلی خوب توی کتاب آقای چیز هست، افلاطون و شهر زیبای افلاطون. یعنی منظورش از شهر زیبا آرمان شهر افلاطونه، مال کی؟ نه، اوتوپیای افلاطون. او داره توضیح میده که چجوری اوتوپیای افلاطون ممکنه در شرق بوده. توضیح میده چیزو پادشاهی خوبو اونجا یک تحلیل خوب داره و توضیح خوب. میدونیم بهترین سندمون توی ایران شاهنامه است راجع به این 3 گروه که بعداً میشن 4 تا
و در حقیقت توضیح عملا گفته میشه که این توضیح طبقات در دوره اشکانیه، برای اینکه در اول تاریخ هنوز انقدر جامعه گسترش پیدا نکرده که تونسته باشه این دسته‌بندی یا این راسته ها به وجود بیاد. شما در ارسطو می‌بینید و این آقای جورج دومزیل اینا در تمام ملت‌های اروپایی جستجو کرده و یافته. نه منظورم اون بخش چهارتاییه که داره میگه چیز وقتی سه تا میشن 4 تا. توی فرهنگ ودایی هست، توی اوستا هست، توی شاهنامه هست که این 4می اضافه میشه، اسمشون همه توی اونجا هست. توی شاهنامه تصحیف شده است. اصل اینا توی وداست، کشاتاریاها که بعداً تبدیل میشن به چی؟ کدوم بسودی فلان فلان فلان. من هم یه بخشی دارم توی هزار افسان کجاست. هزار افسان کجاست؟ توی ضمائمش یه تیکه داره ذیل عنوانش هست اژدهای شورشی، راجبه این تئوری که ضحاک چیزها رو برانداخت، طبقات رو برانداخت و غیره این حرفا، که من میگم این تئوری غلطه و میگم چرا و چیزه، ولی اصلا انکار شده نیستین. توی شاهنامه هست، میگم سند اینه، شاهنامه اینو داره میگه. چیزی که من توی اون دارم میگم که این اصلا پنهان نبود، یعنی کشفی نیست و در واقع غلطخوانی‌های این چیزو دارم میگم، این نظریه رو دارم توی اون میگم. اسم نمیدونم چرا اسمش یادم نمیاد. این کتاب آرمان شهر یا چیه شهر زیبای افلاطون رو اگر بخونید خیلی خوب مقایسه میکنه منابع ودایی و سانسکریتوش و سانسکریت دونه با منابع ایرانی و اونچه که اونجا گفته میشه. اون منظورش یعنی ایرانی، برای که بعضی کلمات در اون دوره نه تنها بین ایرانیان بلکه بین غیر ایرانیان، حتی مثلا بین عرب قصیده وجود داره، قصیده ساسانیه. راجبه حالا بعدا ممکنه من راجبش صحبت کنم. ایرانیان گفتن ساسانیه چون خیال میکرد آخرین چیزی که از تاریخ گذشته به یاد داشتن خب ساسانیان بود دیگه. قصیده ساسانیه راجع آن دسته از ایرانیانی است که چیزن در واقع بازمانده سرآغاز دراویشی هستند که اون موقع دارن شکل میگیرن به صورت جدید. حالا من نمیخوام راجع این وارد این بحث بشم، ولی زبان پهلوی و در واقع چیز و کلمه پهلوی هم به ایرانیان قبل برمیگشت، هم به اون زبان برمیگشت و هم گاهی واقعا از نژاد پهلوان، یعنی پهلوانان واقعا. یعنی زبون پهلوی بلدی. بله. تو که میتونی پهلوی بخونی چرا نمیخونی؟ بله. و معلوم میشه و معلوم میشه نامه‌ای که میاره نامه هنوز پهلویه که میاره، نه فارسی شده. بعداً برای او هم فارسی شده و هم نامه‌های پهلوی میارن. حتی یک جا تو آغاز بیژن و منیژه چقدر مقدمه زیبایی داره توی اون، راجع وقتی میگه که یک شب با همسر یا یار یا هر چی که اسمشه اون براش داستان بیژن منیژه رو از روی حکمت پهلوی میخونه. گلبانگ پهلوی یعنی سرود پهلوی، یعنی شعر پهلوی، یعنی شعری که هم میتونه پهلوانی باشه هم ایرانی باشه، مثل خسروانی. بله. ببینید ما شاهنامه ابومنصوری رو در اختیار نداریم که بتونیم مقایسه رو بکنیم متاسفانه. مثلا ولی اون چند تا چیزی که در دست داریم، مثلا کارنامه زریر که فردوسی نگفته بلکه چیز گفته، دقیقی گفته، و اون بخشای بعدیش که فردوسی گفته اون هست قابل مقایسه است کلمه به کلمه. توی چیز چاپ شده، توی سوئد چاپ شده و دکتر موشیزاده چاپ کرده. و مثلا کارنامه اردشیر بابکان خیلی نزدیکه، ولی اصلا نمیشه گفتش که یک شاعر و چیزهای شاعرانه، شخصیت شاعرانه‌اش در اون دخالت نمیکنه و عواطفش احتمالاً یا داوری‌هاش. برای همین بود که من نخوندم که داوری‌های فردوسی خیلی دقیقه. داوری فردوسی اینه: هر کس در هر جایی در حال ساختنه و بارور کردنه، مورد ستایش اونه. بعداً خواهیم دید که
توی چیز اون باغبانه، توجه میکنید؟ اون باغبانه، هر کس کاریز رو درست میکنه و آب رو راه میندازه و حمایت میکنه تولید رو، توجه میکنید؟ و قوت مردم رو بهشون رسوندن مورد تاییدشه و هر کس نیروهای خلاقه رو حبس میکنه و به آبادانی فکر نمیکنه، فقط در سود خودشه، مورد تایید اون نیست. شاه، گدا، زن، مرد، پهلوان، هر کس. رستم حتی گاهی از سرزنش فردوسی چیز نیست، برکنار نیست. میگه حیوان بچه‌شو میشناسه و اون نشناخت. بفهم. سوال راجع به اتحاد آسیا عرب‌ها بر اساس الله. من اون جزء شاهنامه نیست، اونو من خودم گفتم بعدا شما میتونید منو دادگاهی کنید، ولی الان به هر حال بفهمید. من اگر بتونم جواب بدم، چون الان در این لحظه مدارک و اسناد همراهم نیست، ولی از حافظه اونجا که بتونم چشم. اگه لطف کنید بعدا برای شما یک چیز هست، شیشی الاسنام وجود داره که اصلا اسامی اون هست. یه مقاله چندین سال پیش یک دانشمند عرب توی چیز فرنگ چیز کرد، من الان اسمش یادم نیست و اون چقدر خوب توضیح میده که چجوری بقیه اون بت‌ها شدن صفات الله. تمام این اسمایی که ما راجع الله میگیم اسم بت‌های قبله، جابر، جبار، رحمان، رحیم، چی قاسم، فلان، همه اینا اسم اون چیزای قبله. کتابای متعدد ما ایران نمی‌اومد ایران متاسفانه، من بد و خوبش رو دیگران میشنیدم، ولی همیشه این افرادش بود تحسین. من سعی می‌کنم دارم پیدا کنم. فرود کوروش. بله ببخشید من می‌خواستم بگم یه نفر که اونجا صدا چیزا اینو بلند بگه، ولی خب شما همه دست جمعی گفتین و این زیباتره. یک بار یک صدای دست جمعی بالاخره. بله چه شباهتی می‌بینم بین این و اون؟ چه شباهتی؟ تنها شباهتی که می‌بینم اینه که همه اینا اصل اسطوره‌ای یکسانی دارن. هر پهلوان و قهرمان یا شخصیت بزرگی تولدش باید اسطوره‌ای و افسانه‌ای باشه. اگر حتی تولد چیز مشابه این کم نیست در جاهای مختلف. در مورد همه اینا و بعداً هم خیلی، مثلا فکر کنید که دارا که هما بچه‌شو میندازه روی آب، بعد روی آب پیدا میشه، یک نفری برمی‌داره اینو چیز میکنه، تقریبا شبیه به داستان اودیپه. توجه میکنید؟ اودیپ هم شبیه اینه. اینا این بن اسطوره‌ای جهانیه که پهلوان، آدمی که برتر از ماست، نمیتونه در شرایط مشابه ما دنیا آمده باشه. اون حتما یک خاصیتی توی تولدش، یه نشانه‌ای تو تولدشه. همچنان که مثلا رستم حتما باید شکم رودابه رو پاره کنن تا در بیارن، برای اینکه اون نمیتونه به طور طبیعی زاده بشه. و خیلی های دیگه که حالا اگه وقتی برسیم به بحث، یعنی من وارد شناخت چیز بشم شاید راجعشون صحبت بکنم، ولی آره بعضیا هستن که تصور میکنن که میشه این دوتا رو هم تطبیق داد و حتی فکر میکنن که ضحاک همون چیز آزیده ها که مادیه و کوروش همان فریدون است. بعضی اینو میگن. من فکر میکنم که این شباهت که بنیاد اسطوره‌ای تکرار شونده است و چون تا آخر شاهنامه هم که بیایم حتی در بخشای تاریخی تیکه‌های عیناً مشابه میبینیم. نه اصلا بعد از اینکه تصمیم گرفته شد یا اینکه این بشه تنها بشه، اونا تبدیل شدن به جلوه ها و القاب دیگر او. همه تاریخ اینجوریه. همه چیزها اینجوریه. توی یهود هم همینطوره. ما میتونیم حالا بعدا چیز کنیم، تفسیرهای دیگه بکنیم، ولی اول تاریخ رو بشناسیم، یعنی اول این اتفاق رو یک بار اونجوری که بوده ببینیم،
حالا میتونیم بعداً هر تفسیری میخوایم بکنیم. نه بوت غالب، بوت کسی که غالب، بوت کسی که در این دست شمشیر دستشه. شما در فردوسی به دقت می‌بینید که راجع به یک کردگار صحبت میکنه که مظهر عقل و خرد، مظهر دادگریه و غیره و غیره. گاهی که داد میکشه میشوره بر علیه چیز، به فلک و سپهر و اینا حمله میکنه. ولی یه جاست که خیلی چیزه، فلک بهش جواب میده و میگه من هیچ کارم، منم دارم آنچه را اجرا میکنم که از من خواسته شده. از خود او بپرس که میگه که بدین پرده اندر مرا راه نیست. یعنی ما جوابش رو نمیتونیم پیدا کنیم. این یک چیزه که یه جور نگاه کردنه. من الان نگاه کردن رو توصیه یا تبلیغ یا تلقین دارم نمی کنم. از نظر تاریخی ما میدونیم که ایلوی یا خدایی که توی توراته قبلا خدای یک قبیله دیگه ای بوده، بعداً قرض گرفته. فرهنگ ها هم قرض میگیرن. همه اینا اختراع ماست، اینا همه ذهنیت ماست. ما ساختیم این بوت ها رو، ما ساختیم. بعد اگر همه رو گوشیم که یک انتخاب کردیم، باز ما کردیم. توجه میکنید؟ یک امر انسانیه که بعد در اول در قلمرو خودش باید درست شناخته شه. بعد حالا ما میتونیم خیلی چیزهای دیگه اگر نخواهیم که با این واقعیت کنار بیایم، خیلی دلخوشی‌ها به خودمون بدیم یا خیلی تفسیرها بکنیم یا این که چیز کنیم. ولی اول واقعیتش اینه که همه این جهان و همه این تفکرات محصول انسانه. اینا رو ما ساختیم. ما تفکرهایی رو که ما داریم ما خدا رو تصور کردیم. به خدا اول کوچیک بود، در حد یک مجسمه گلی بود. بعد بزرگش کردیم، خدای مطلق کردیم. بعد بهش نماز کردیم، بعد وحدت وجود و غیره و غیره. گاهی به کفر افتادیم در برابرش، گاهی نفیش کردیم، گاهی دو مرتبه بهش رو کردیم. میخوام بگم همه اینا در ماست. ما خدا رو ندیدیم هیچ کدوم. بله این بحث اصلا بحث فردوسی نیست. به هر حال فردوسی که پرسیدین به خدا قائله، به خدای یکتا قائله، به خدایی که مظهر خرد، زیبایی، روشنی همه چیه. توی همه فرهنگ‌ها به تقدیر و اینا یه چیز دیگه میگن. مثلا گاهی که میگن خدا و شیطان یه چیز غیر از خدا دیگه معلومه. شیطان هم نیست. در این صورت باید فکر چیز کنیم که یه بحث، یه ترم دیگه بذاریم که دیگه راجع شاهنامه نباشه، راجع به این صحبت کنیم، برای اینکه اون هم بحث درستیه. اون یه اسطوره دیگه است که بتونیم راجع به اون صحبت کنیم. بله دیگه؟ بله بفرمایید. شما ببخشید من اینقدر گردنم اینور بوده، یادم رفته اینور. یعنی مونده گردنم اینجا. بله. اگر راجع به شاهنامه است لطفاً. بله. اون ظاهراً چه گفته میشه در اون زمان اصلاً در مورد رستم میاد چه جمع شده بوده که از افسانه‌های سکایی کهن میاد. رستم یه شخصیت پهلوان شاه سکاییه عملاً و از این طریق اصلا با اشکانیان هم جوری مربوطه و این تحقیقات در اطراف شاهنامه است. توجه میکنید؟ اون چیزی که الان ما به عنوان بخش اجتماعی شاهنامه و نقش اجتماعی اون داریم صحبت میکنیم، اون بخش تحقیقی راجع به محتویات شاهنامه است که چیز دیگه است. خیلی هم مفصله. یعنی شاید پایان ناپذیر باشه اصلا. شما بفرمایید. بله. من راجعش نوشتم. نه توی چیزام گفتم، توی مصاحبه هم گفتم. تعزیه نامه ها خیلی تحت تاثیر شاهنامه، خیلی تحت تاثیر شاهنامه و ساختمان شاهنامه و چیز دارن. شاهنامه و
کارنامه زریران دارن. یادگار زریران خیلی شبیه تعزیه نامه است. سیاوش خیلی شبیه اونه. خیلی تیکه های لباس پوشیدن، خواب دیدن ها، خیلی تقابل حتی مناقب خان، فضائل خان که توی طرفین شاهنامه مؤلف خان و مخالف خانه همه اینا تأثیر اونا توی اینا دیده میشه. من پیشنهاد میکنم که دنبال اون فعلا نگردیم، برای اینکه ما خیلی چیزای اصلیمون نیست. نمایشنامه اگر داشتیم که حتما نیست، ولی اگر بودن هم به شکل غربی احتمالا نبوده. یعنی تئاتر ایران تئاتر کلمات و اینا به یک معنی نبوده، آیین بوده. آیین هایی که توش تیکه هایی بازخوانی می شده و به نمایش در می آمده. من فقط به طوری که میتونم بگم اینه که شاید داستان فریدون و ضحاک ولی یه عکس کوچیک، تصویر کوچیک من چاپ کردم توی هزار افسان کجاست ببینین که 7 قرن قبل از میلاد اون یارو اون تصویر و نشون میده در میدان داستان ضحاک و فریدون بازی می شده، نه ضرورتاً به سبک تئاتر یونانی، به سبک خودش. بریم. خسته نباشید، من دفعه بعد وارد موضوع جدید میشم. خیلی ممنون.